کدوم آلت کوین بهترین ریسک به ریوارد رو داره توی این چرخه؟ جوابش میتونه لایت کوین باشه، ارز دیجیتالی که معروفه که نقره عصر دیجیتال در کنار بیت کوین که طلای ارز دیجیتاله. گزارش هایی که خبر از اضافه شدن ETF های اثبات لایت کوین به زودی میدند باعث شده قیمت لایت در هفته گذشته حسابی بالا بره. در نگاه اول ممکنه به نظر بیاد که یه خبر ساده است، اما با بررسی دقیق تر میفهمید که دلایل بنیادی محکمی برای سعودی بودن لایت کوین وجود داره. برای همینه که امروز ما میخوایم یه نگاه عمیق‌تر به لایت کوین بندازیم و توضیح بدیم که چرا بنیادی‌هاش سعودیان و نشون بدیم که قیمت LTC تا کجا میتونه بالا بره. اینجا کانال کریپتو لفتوه و این یکی از اون ویدیوهایی که نباید از دست بدید. پیش از این یادآوری کنم که هیچ چیز توی این ویدیو مشاوره مالی نیست و ساخته شده تا شما رو بیشتر با لایت کوین آشنا کنه. بریم که شروع کنیم. خوشم میاد. لایت کوین توسط یه توسعه دهنده نرم افزار به نام چارلی لی راه اندازی شد. وی که برای اولین بار در سال 2011 با کریپتو آشنا شد، موقعی بود که داشت به صورت آنلاین پوکر بازی می‌کرد و چون در اون زمان پوکر آنلاین در آمریکا به شبکه بانکی دسترسی نداشت، همین باعث شد که چارلی قدرت پول غیر متمرکز رو درک کنه و به بیت کوین و رمز ارزها علاقه‌مند بشه. در اون زمان یعنی سال 2011 بیشتر کریپتوها یه سری کپی از روی بیت کوین بودن که کار خاصی نمی‌کردن به جز بالا و پایین رفتن نموداراشون و مثل این موقع نبود. این باعث شد که چارلی به فکر بیفته و بیاد یه کپی برای خودش درست کنه به نام لایت کوین که اکتبر سال 2011 راه اندازی شد. تفاوتش اون موقع این بود که لایت کوین یه عرضه عادلانه داشت، یعنی هیچ پیش استخراجی رو نداشت و یا سرمایه گذاری رو هم روش نداشت. البته یه شباهتی همچنین به بقیه کریپتوها داشت، اونم این که چارلی یه بنیاد غیر انتفاعی به اسم لایت کوین رو توی سنگاپور راه اندازی کرد که مسئولیت توسعه لایت کوین داشت. بنیادی که بعداً به صورت رسمی توی امریکا ثبت شد به عنوان یه مؤسسه غیر انتفاعی که حالا بهتون جلوتر میگم که این چرا برامون اهمیت پیدا میکنه. لایت کوین اساساً ساخته شده برای اینکه نقره بیت کوین باشه. از نظر چارلی بیت کوین بیشتر برای ذخیره ارزش و اعتبار ساخته شده و اینجور نیست که بشه ازش برای کارهای روزمره استفاده کرد. در مقابل لایت کوین این مدلی ساخته شده که یه ابزار مبادله باشه و برای تراکنش‌های روزمره عالیه، مثل طلا و نقره که قدیم خب از نقره به عنوان ارز استفاده می‌شد. نتیجه در نهایت این میشه که هر دوی لایت کوین و بیت کوین از مکانیسم اجماع اثبات کار استفاده میکنند، ولی لایت کوین زمان هر بلاکش 4 برابر سریعتر از بیت کوینه که در نتیجه لایت کوین میتونه حدود 50 تراکنش در هر ثانیه انجام بده، در حالی که بیت کوین فقط 7 تراکنش میتونه. این یعنی لایت کوین برای پرداخت‌ها بهتره. عرضه جدید لایت کوین هم مثل بیت کوین هر 4 سال نصف میشه، یعنی هاوینگ داره، ولی عرضه کلی لایت کوین 4 برابر بزرگتر از بیت کوین، 84 میلیون در مقابل 21 میلیون. نتیجه این تفاوت اینه که قیمت لایت کوین وقتی مارکت کپش رشد کنه زیاد جابجا نمیشه که این بازم برای پرداخت‌هاش خب بهتره. حالا یه چیزی که لایت کوین داره ولی بیت کوین نداره حریم خصوصیه. در ماه می 2022 لایت کوین یه چیز به نام MWeb رو روی بلاکچینش اضافه کرد که مخفف کات به اسم MWeb رو روی بلاکچینش اضافه کرد که یک پروتکل حریم خصوصیه که به صورت ناشناس یه مجموعه جدا از بلاک هاست که موازی با بلاکچین اصلی اجرا میشن و توسط همون ماینرها تایید میشن و این یه لایه حریم خصوصی برای تراکنش ها و دارایی های لایت کوین ایجاد میکنه که بازم برای پرداخت ها بهترش میکنه و این از اون چیزی که فکر میکنید مهمتره، چون لایت کوین از نظر تاریخی یه جور شبکه آزمایشی غیر رسمی برای بلاکچین بیت کوین بوده و وقتی که اول توی لایت کوین یه سری چیزها مثل سگویت یا تپروت اضافه شد، بعداً توی بیت کوین هم اتفاق افتادن و منطقاً این میتونه برای لایه MWeb هم برای بیت کوین بعداً اتفاق بیفته. اینو بگم که لایت کوین از نظر فنی
اون دلیل پشت پرده که دوج کوین اصلا وجود داره. سال 2014 چارلی بنیانگذار دوج کوین آقای جکسون پالمر رو متقاعد کرد که دوج رو با لایت کوین بیاد و ادغام کنه. یه جورایی مرج ماینینگ بهش میگن، یعنی که با همدیگه ماین کنن تا دوج بتونه توی بلند مدت هم دووم بیاره. همونطور که از اسمش پیداست، مرج ماینینگ یعنی به ماینرها اجازه میده چندین بلاک چین اثبات کار رو به صورت همزمان بذاره با هم کار کنن و ایمنشون کنه بدون نیاز به قدرت یا منابع محاسباتی اضافه. جالبتر این که رشد بی سابقه دوج کوین باعث شد که ماینینگ ترکیبی لایت کوین و دوج کوین تا 3 تا 4 برابر سودآورتر از ماینینگ بیت کوین باشه. به علاوه اینکه سال 2014 لایت و دوج با هم میگرج ماین شدن که اینو میرسونه که احتمالاً ماینرهای لایت کوین نهنگ‌های دوج کوین هم هستن. همینطور که مشخصه اینجور پویایی ها توی ساختار بازارشون میتونن تاثیر عمیقی رو روی صنعت ماینینگشون بذارن، هم روی ارزش بازارش. حالا میرسیم به قسمت خوشمزه قضیه، دلایل سودی بودن لایت کوین توی سال 2025. اونم میتونه توی یک کلمه خلاصه بشه: ادغام ها. فقط اینو در نظر بگیر که لایت کوین یکی از قدیمی ترین ارزهاست و ارتباط نزدیکی هم با بیت کوین داره. در نتیجه هر جا بیت کوین باشه، لایت کوین هم پاش کشیده میشه و حتی شاید همون وسطه به خاطر قضیه پرداختاش و اینا. چند تا مثال با هم بررسی کنیم. ماه اکتبر سال 2021 یکی از بزرگترین بانک‌های امریکا تصمیم گرفته یک سیستم نگهداری کریپتو رو به مشتریاش پیشنهاد بده که شامل این بود: بیت کوین، لایت کوین و بیت کوین کش، که البته بعداً کمیته بورس SEC جلوی فعالیت بانک ها رو در کریپتو گرفت. ولی الان چند وقته که این گونه محدودیت ها برداشته شده، پس احتمال میره که بانک ها بازم بیشتر لایت کوین به مشتریاشون پیشنهاد بدند. در نوامبر سال 2021 سینماهای AMC گفتند که پرداخت های کریپتویی رو قبول میکنند که شامل بیت کوین، اتریوم، بیت کوین کش و لایت کوین بود. چند ماه بعدش راجر ور از حامیان بیت کوین کش اومد و اعلام کرد که رقبای اصلیش برای ارزهای دیجیتال غیر متمرکز بیت کوین کش، لایت کوین و دوج کوینند. و دوباره یادتون بندازم که لایت کوین و دوج کوین به هم وصلن. یه مورد دیگه این که لایت کوین یکی از ارزهایی بود که سال 2021 اکثر دستگاه‌های ATM ازش پشتیبانی می‌کردند. الانم که یه گزارش که سال 2024 اومده از دستگاه مربوط کوین ATM رادار که میگه که کوین هایی که توی ATM استفاده میشن توی 2024 باز تایید میکنه که لایت کوین هر کجا بیت کوین باشه سر و کله‌اش پیدا میشه. رفیق، اگه تا اینجای کار برات مفید بود ممنون میشم بابت لایک، سابسکرایب و کامنتت. و نه فقط در سطح خرده فروشی بلکه در سطح نهادها هم همینطوره. فیدالیتی یکی از بزرگترین مراکز مدیریت دارایی توی جولای 2024 لایت کوین رو هم به لیست کویناش اضافه کرد. و فقط کنار لایت کوین دیگه چیو داره این؟ فقط بیت کوین و اتریوم، همین سه تا. حالا یه مورد دیگه این که لایت کوین یه زمان تو سال 2021 با ضریب 18 برابری بین نهادها و کریپتوهای دیگه معامله میشد. برای کسایی که نمیدونن این که ما یه ساختاری داریم برای نهادها که میان ازش استفاده میکنن. مثلا سولانا توی سال 2023 که شروع به رشد نمایی کرد ضریبش 9 بود. این یعنی لایت کوین یه زمانی ضریبش 2 برابر سولانا بوده و این نشون میده چقدر بخت و اقبال زیادی رو بین نهادها داره. و اینم یکی از اون دلایلی که در ماه‌های گذشته چندین مدیر دارایی ETF های لایت کوین رو پیشنهاد دادن که خب این قضیه رو برامون بیشتر واضح میکنه که چرا. البته این درخواست ها اکثرشون توی سال 2024 بوده و تحلیلگرای بلومبرگ بر این قرارند که با احتمال شانس 90% این ETF ها تا پایان امسال نهایت تایید بشن. و این برامون این سوالو میاره که چرا حالا مدیرای دارایی انقدر دنبال اینن که لایت کوین رو به سبدشون اضافه کنن و لایت کوین قراره سودی بشه و اینا. خب ما 2 تا پاسخ براش داریم، یه پاسخ سطحی تر و یه پاسخ خیلی بنیادی تر و عمیق تر. جواب ساده اینه که لایت کوین یه جور سرمایه گذاری با ریسک بالاتر و سود بالاتر
روی بیت کوین. از اون نظر که نقره هم یه سرمایه‌گذاری پر ریسک‌تر، پرسودتر روی طلاه. لایت کوین همون اندازه که بیت کوین در دسترسه و هست در دسترسه. یعنی شما میتونید بخریش، نگهداریش کنی و حتی از جهت روایت و داستان هم مثل بیت کوین دنباله اونه. همه میتونن بگیرن که یعنی چی که آقا لایت کوین نقره است اگر بیت کوین طلای ارز دیجیتاله و این داستان و روایتیه که مؤسسات میتونن بگن و قبولش داشته باشند و روش مبادله کنند. جواب عمیق‌تر حالا اینه که بعضی سرمایه‌گذارا لایت کوین رو به عنوان چیزی میبینند که بیت کوین قرار بود باشه و بهش برسه. چون خب شاید بعضی هاتون که اینجایید بدونید که خیلی از نهادها دوست داشتن که بیت کوین اندازه بلاکش بزرگتر باشه و سریعتر و قابل برنامه‌ریزی‌تر و کلی چیز دیگه بشه. نتیجهش خب خلق بیت کوین کش شد، مثل خیلی از کپی های دیگه بیت کوین که ادعا میکنه که اون چیزی رو که ساتوشی توی برگه سفید بیت کوین آورده که دیجیتال کشه همخوانی داشته باشه. و مشکل خیلی از این کپی های بیت کوین اینه که خب مدیریت بدی دارند، کلی دعوا پشتشونه، کلی اختلاف نظر دارند که باعث ایجاد کپی های بیشتر و نبود هماهنگی توی اکوسیستمشون میشه. اما از اون طرف لایت کوین مدیریت خوبی داره، چون از این شیرینکاری‌ها نداره و یه هدف ساده داره که یه پول دیجیتال خوب باشه. به همین سادگی. همینطور هم یه دونه بنیانگذار فعال داره که پروژه رو به سمت اون هدف جلو میبره و این چیزیه که چارلی هم هر جا میره توی مسابقه‌هاش همین رو تکرار میکنه، خصوصا توی سالهای اخیر. به بیان دیگه لایت کوین یه نسخه دیگه از بیت کوینه که میتونه با اون سرعتی که سرمایه‌گذارا میخواند تکامل پیدا کنه. باورش شاید سخت بشه، اما ببین کیا اومدن توی سالهای اخیر توی کنفرانس‌های لایت کوین صحبت کردن. کلی مصاحبه با توسعه دهندگان قدیم بیت کوین که به چشم انداز پول دیجیتال امید داشتن، مثل پال استالک، که همشون اومدن گفتن که شاید باورت نشه، من خودم یه بیت کوینر خشک مذهبی بودم و الان که اینجام احساس اضطراب دارم، اما فقط میگم که این آقای لایت کوین میتونه این قضیه رو پیاده کنه. فقط هم توسعه دهندگان نبودن و کنفرانس های سالهای اخیر لایت کوین پر از بازیگرای کلیدی بوده از صنعت ماینینگ بیت کوین، مثل بیت ماین که اومدن گفتن که یه حجم زیادی از تقاضا برای صنعت ماینینگ لایت کوین داشتن به خاطر سودآوری دیوانه‌واری که لایت کوین داشته، که خاطرتون هست که به خاطر ماینینگ ترکیبیه که با دوج و یه سری آلت کوین های جدیدتر پیدا کرده توی زنجیره لایت کوین به نام میرگرج ماین. و عجیب تر این که سال 2022 مؤسسه انت پول با لایت کوین شریک شد که بیاد LTC Labs رو راه اندازی کنه برای سرعت دادن به توسعه لایت کوین. توی این طرح توسعه انت پول میاد از نصف پولی که از ماینینگ لایت در میاره استفاده میکنه برای توسعه برنامه لایت کوین که انت پول توسط بنیاد بیت ماین راه اندازی شده در اصل، که خودش یکی از بزرگترین استخرهای ماین کریپتوه، که این روش مرسومیه که خیلی از مدیران با بیت کوین کردن و بخشی از عواید ETFشون رو خرج توسعه اون کردند. فرقش اینجاست که چارلی متعهد شده که کمک مالی به بنیاد لایت کوین رو برای 5 سال آینده ادامه بده، که خب توی آمریکا هم اینجور کمک‌ها معافن از مالیات از سال 2021 دیگه. و حالا میرسیم به اون لحظه‌ای که همه منتظرش بودید و اون حرکت قیمت لایت کوین و پتانسیل اون هست. و میخوام با یک فکت شروع کنم، اینکه لایت کوین سومین کریپتویی بود که توی کوین بیس لیست شد و در واقع چارلی مدیر عامل LTC یه زمانی توی کوین بیس کار میکرده و اینو میرسونه که چقدر لایت کوین توی صنعت کریپتو کانکشن داره و اعتبار داره و ما اینجا قراره فقط سر کوه یخ رو براتون به نمایش بذاریم. یه چیز دیگه این که چارلی کل LTC های خودش رو وقتی سال 2017 داشت رشد نمایی میکرد همه رو فروخت. چی؟ فروخت؟ بله. و نتیجه این شد که چارلی توسط بعضی از رسانه ها لقب منفورترین مرد کریپتویی رو گرفت. اما با نگاه به گذشته میبینیم که این یه حرکت هوشمندانه بود، نه فقط به خاطر مسائل قانونی بلکه برای سلامت بلند مدت پروژه.
چارلی گفته که الانم زیاد LTC نگه نمیداره، فقط یه مقدار که برای تست و آزمایش استفاده میکنه. به هر حال لایت کوین مثل خیلی دیگه از قدیمی‌های مارکت سال 2021 تونست که از سقف تاریخی قبلی خودش رد بشه، ولی نتونست بریک اوت کنه اون موقع و به مثلا $1000 برسه، ولی این بار به نظر میاد که ممکنه بتونه و این به خاطر همون کلمه‌ایه که اولش گفتم، ادغام ها. همینطور که شاید خیلی هاتون که کانال رو دنبال کردید تا الان با دیدن ویدیوها به درک درستی از بازار رسیدید، اونجا توضیح دادم که چرا بیشتر آلت کوین ها عملکرد ضعیفی داشتن ولی بعضیا بهتر. میدونید که بیشتر به خاطر ساختار بازار، هر چقدر که ورود پول به کریپتو راحت‌تر و ساده‌تر بشه، پول بیشتری هم واردش میشه. با فرض ثابت بودن بقیه چیزها مشخصه که قابل دسترس ترین از این نظر بیت کوین و اتریومن و این یه بخش از دلیل بزرگ بودنشون. ولی چیزی که پشت ابراست و الان مشخص نیست اینه که لایت کوین هم به همون اندازه در دسترسه و این چیزی نمونده که با ETF های اثبات هم دیگه ثابت بشند. ولی هنوز LTC داره به یه سر انگشت از مارکت کپ بیت کوین و اتریوم مبادله میشه و اگه لایت کوین یه بخشی از سرمایه گذارانی که روی بیت کوین و اتریوم فعالیت میکنن رو هم به خودش اختصاص بده و بگیره، این میتونه باعث رشد زیادی براش باشه و مارکت کپش حسابی رشد کنه، چون مارکت کپش کوچیکه. و برای اونایی که نمیدونن بگم که بالا رفتن قیمت یک ارز به مارکت کپش مربوط میشه، نه به نمودار خودش. پس چون الان مارکت کپش کوچیکه، زیاد شدنش به یه نسبت باعث میشه یهو نمودارش قیمتش خیلی رشد کنه. ولی یادتون باشه اشتباه نکنید، لایت کوین قرار نیست اندازه بیت کوین و اتریوم بزرگ شه مارکت کپش، هنوز، حداقل نه به این زودی ها. ولی خب به نظر میاد که این فاصله بینشون داره کمتر و کمتر میشه. در واقع ما اگه بیایم به نسبت اینها نگاه بکنیم میبینیم که نمودار لایت کوین به بیت کوین و نمودار لایت کوین به اتریوم در کوتاه مدت صعودیه و در واقع اگه به چارت LTC اتر توی تایم فریم ماهانه نگاه کنید میبینید که داره به بریک اوت نزدیک میشه که نشون میده که لایت کوین داره نسبت به اتریوم قوی تر میشه و این روند ادامه داره و از جهت تحلیل تکنیکالی میتونه تا سطح سال 2019 برگرده که به نسبت یه سود 4 برابری به نسبت الانش بده. چارت LTC BTC هم همینطور سودیه و میتونه به سطوح اواخر 2018 برسه که بازم یه سود حدوداً 4 برابری به نسبت بیت کوین میشه. اگه ما فرض رو بر این بگیریم که بیت کوین توی این چرخه قیمتش به $150,000 برسه که یه تخمین متوسطه، لایت کوین رو میتونه به قله $900 برسونه و ممکن هم هست، چون از طرفی هم نهنگ ها بعدشون نمیاد که قیمت رو به سطوح 900 تا $1,000 بکشونن، چون اگه $1,000 بشه اون موقع کلی سر و صدا میشه و حس ترس و فومو بین مخاطبا به وجود میاد و همه میان پول بذارن و این نهنگ ها هم که کارشونو بلدن میتونن کلی پول رو لیکوید کنن و برگردونن و کلی سود اینجا به دست بیارن از این طریق. پس قله 900 تا 1100 میتونه همون هدف قیمت گذاریمون برای این چرخه باشه. حالا اینکه LTC بتونه یا نتونه به اون محدوده برسه طبیعتاً برمیگرده به همین مسیر جلوترش، ببینیم که چجوری پیش میره که میتونیم تقسیمش بکنیم به جریان‌های داخلیش و جریان‌های خارجیش. مسیر خارجی پیش روش میتونه تایید شدن اثبات‌های ETF باشه که گفتیم شانسش میتونه 90% باشه برای سال 2025. مورد بعدی میتونه یه چیزی باشه که از چشم خیلی ها مخفی مونده، اونم میتونه امکان اضافه شدن LTC به قابلیت‌های پرداخت پلتفرم X یا همون توییتر سابق باشه که اگه خبرها رو نشنیدید، فایربلاکس گفته که X تا پایان امسال آماده پشتیبانی از پرداخت‌های کریپتو میشه که گزینه احتمالی هم میتونه بیت کوین، لایت کوین و دوج کوین باشه، به خصوص برای رابطه ایلان با دوج کوین. حالا در مورد نقاط عطف داخلی میتونن از بهبودهایی که توی پروژه لایت کوین اتفاق میافتن باشن، مثل قابلیت M-Web که خلاصش اینه که دارن آپدیت میدن که میتونه باعث شه تراکنش‌های خصوصی لایت کوین رو توی کیف پول‌های کریپتویی ساده‌تر کنه. این میتونه خیلی موثر باشه و لایت کوین رو به خاطر حریم خصوصی
یه امنی که داره خیلی پرطرفدار بکنه. یکی دیگه از این مسیرهای پیشرفت‌های داخلی لایت کوین پروژه اخیرش توی بستر اتریوم هستش که در نوامبر پارسال راه اندازی شد و نشون میده که لایت کوین قراره به عنوان وثیقه توی پروتکل‌های دیفای توی اتریوم و جاهای دیگه استفاده بشه. این قابلیت رو به نهنگ‌های لایت میده که به جای فروش لایت کوین از لایت کوینشون برای وثیقه و قرض گرفتن استفاده کنند و باهاش مثلا بقیه آلت کوین ها رو خریداری بکنند. و حالا بریم سراغ چالش هایی که داره و اونم این هست که بودجهش انگار کمه. توی گزارش های مالی این بنیاد برای سال 2024 ذکر شده بود که فقط چند $10,000 پول هزینه توسعه‌اش شده که این عجیبه. و بعداً چارلی هم توی مصاحبهش تایید کرد و درباره چارلی هم این که ایشون سال $250,000 پول به لایت کوین اهدا می‌کنند که به نظر میاد همین پول باشه و برای تامین مالی تیم فعلیش هم کافی باشه. و بجز اون البته معلوم نیست که از جاهای دیگه مثل اند پول چقدر پول گرفته و از اونجایی که توی آپدیت گزارش مالیش نیامده خب شاید زیاد نگرفت. پس این ما رو میرسونه به چالش هایی که لایت کوین داره که گفتیم اولیش همین قضیه بودجه است. لایت کوین ممکنه از بیت کوین سریعتر حرکت کنه، اما این قضیه چیز دیگه ای رو ثابت میکنه. مثلا همین ارتقای ام وب سال 2019 پیشنهاد شد اما تا 2022 منتشر نشد و مثل اینکه هنوز دارن روش کار میکنن. خبر خوب اینه که لایت کوین با بودجه اضافی که داره سرعت توسعه‌اش رو زیاد میکنه. هرچند کمه اما باید یه تأثیری داشته باشه. اما خبر بعد اینه که چند صد هزار دلار اضافی کافی نیست تا اینکه لایت کوین رو از یه دارایی 10 میلیارد دلاری برسونتش به یه دارایی 100 میلیارد دلاری که این ما رو میرسونه به دومین نقطه چالش. در تئوری لایت کوین نقره دیجیتاله، در عمل اما لایت کوین یه پول دیجیتاله که این یه شمشیر دولبه است. از یه طرف لایت کوین رو به یه ورژن از بیت کوین تبدیل میکنه که خیلی از بیت کوین بازهای قدیمی هم بهش اعتقاد داشتند و ازش یه جورایی طرفداری میکنن. از طرف دیگه این لایت کوین رو وارد رقابت با بقیه کریپتوهای مناسب پرداخت میکنه که امروزه میشه مثلا کریپتوهای قرارداد هوشمند مثل سولانا یا استیبل کوین هایی که اونها هم حریم خصوصی دارند باشه. بله اونا مثل لایت کوین غیر متمرکز کامل نیستن، اما خب خیلی از کاربرا هم به این شاید اهمیت ندن. بیت کوینرهای قدیمی دارن میفهمن که اون رویای طلای دیجیتالی که توی سر داشتند که غیر متمرکز و اینا داره زمینه رو ترک میکنه، جایگزین میشه با حد اکثر سرعت و حداقل کارمزدها امروز. لایت کوین به نظر میاد وارد این مبارزه شده و به نظر نمیرسه بتونه با مثلا یه چیزی مثل سولانا رقابت بکنه. و مورد سوم از چالش ها هم داستان و روایت هاست. بیشتریا به لایت کوین به اسم همون نقره دیجیتال نگاه میکنند و خیلی به چه میدونم مثلا غیر متمرکز و چشم انداز نهایی کریپتو اینا اهمیت نمیدند. چون اگه شما مثلا به نمودار نقره هم نگاه بکنی میبینی که مثل نمودار لایت کوین هست، فقط مثلا توی تایم طولانی تری، توی بازه طولانی تری و توی چند دهه گذشته انگار خیلی پردامنه و پرنوسان تر بوده مثل لایت کوین توی چند سال گذشته. پس یه دارایی پربازده تر و پر ریسک تر حساب میشه نسبت به طلا. حالا فرقش اینجا اینه که لایت کوین یک کریپتوه و این یعنی دو تا بعد داره، یکیش بلاکچینه، یکیش هم کوین لایت کوینه و این میتونه نقطه تمایزی باشه که لایت کوین یه سری کارهایی میتونه بکنه که خب مثلا نقره نمیتونه. مثلا میتونه با حفظ حریم خصوصی توی لایه یک فعالیت داشته باشه. از طرفی لایت کوین هم میتونه کارهایی بکنه که بقیه کریپتوها از پسش بر نمیاند. مثلا میتونه ماین بشه، همینطور که نقره خب کنار بقیه مواد معدنی از معدن استخراج میشه. اگه به اندازه کافی واضح نبود اینو بگم که این پروسه ماینینگ لایت کوین میتونه خیلی سودآور باشه و لایت کوین میتونه به این دلیل از اکثر کریپتوهای دیگه بیشتر دووم بیاره و توی بازی باشه.
شاید حتی از بیت کوین، چون هر هاوینگ بیت کوین زندگی رو برای ماینرهای بیت کوین سخت‌تر میکنه. پس اینی که لایت کوین یک کوین قدیمیه اصلاً به این معنی نیست که در حال انقراضه. اتفاقاً میتونه دقیقاً برعکس این موضوع رو بهمون برسونه. خب شما چی فکر میکنید؟ نظرتون رو برای ما کامنت کنید و ما رو به اشتراک بگذارید. به امید دیدار دوباره.